توطئه علیه مارشال دوستان. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، باز هم خوش آمدید به یک دیگر از ویدیوهای کانال پیام روز. تقاضا می نماییم تا آخر این ویدیو با ما همراه بوده و کانال ما را سابسکرایب نمایید تا از ویدیوهای جدید و روزانه ما باخبر شوید. خبرگزاری کاویان می نویسد: توطئه علیه مارشال دوستان، سناریوی دروغین سپاه پاسداران علیه مارشال دوستان. نشر گزارش های دروغین که در آن تلاش می شود مارشال دوستان به عنوان یکی از عناصر مرتبط با داعش در افغانستان معرفی شود، از کانال های سپاه پاسداران ایران در راستای سیاست حمایت ایران از طالبان صورت گرفته است. خبرگزاری تسنیم، یک رسانه وابسته با سپاه پاسداران است و بر اساس نگرش سیاسی سپاه اقدام به جوی سازی در افکار عمومی می کند. این رسانه با نشر یک خبر دروغین سعی می کند فعالیت های توریستی داعش در افغانستان را و ازبک های این کشور نسبت دهد و رهبریت ازبک ها را هدف گرفته است. مارشال عبدالرشید دوستان به لحاظ گرایش یک شخصیت آزادی خواه است، همواره ساحه حاکمیت وی برخوردار از آزادی های بوده که غالبا در ساحات تحت کنترل دیگر گروه های سیاسی و نظامی کشور وجود نداشته. گذشته مارشال دوستان به همکاری با حاکمیت جنبش چپ افغانستان برمیگردد. هرگز با هیچ گروه تندرو دینی و مذهبی خرابتی نداشته و بر همگان روشن است که وارد کردن اتهام همکاری با داعش به مارشال کاملا نچسب است. بنابراین طرح این توطئه علیه مارشال یک سناریوی دروغنی و خطرناک سیاسی است. چرا سپاه پاسداران به نفع طالبان اقدام به دروغ پراکنی می کند؟ قبل از هر چیز این امر واضح است که طالبان به لحاظ فکری، اعتقادی و فرهنگی فاصله بسیاری با ایرانیان دارند. پروژه ایران حراسی توسط اقلیت پشتون افغانستان بیش از یک قرن است دنبال می شود. نیروهای پشتون با خیز برداشتن برای استحاله فرهنگ و هویت فارسی زبان ها افغانستان، اولین قدم را توسعه ایران حراسی و تبلیغ فرهنگ ایران به عنوان فرهنگ دشمن در ذهن و روح پشتون ها و غیر پشتون های افغانستان دانستند. تقریبا تمام منابع پشتون پیوسته ایران را بزرگترین دشمن مردم افغانستان معرفی کرده اند و حتی در کتاب های درسی می توان رد پای تبلیغ ایران حراسی را دید. این سیاست برای کاهش توان فارسی زبان های افغانستان پیریزی شده است و هدف آن ایجاد شکاف میان نسل های فارسی زبان داخل افغانستان و دیگر فارسی زبانان جهان به خصوص ایران است. ستیز اقلیت پشتون با فرهنگ فارسی زبان ها به حدی است که آنها را بزرگترین دشمن خود معرفی می کند. اقدامات پشتون ها در ریشه‌کن کردن فرهنگ فارسی زبان های افغانستان بر هیچ کس پوشیده نیست. این اقدامات توسط دولت های پشتون بی‌وقفه پیگیری شده است. برای فهم این موضوع فقط کافی است به ادبیات اقلیت پشتون در منبرها و رسانه ها توجه شود. آنها بی پرده این دشمنی را دامن میزنند. پس هر گونه تلاش سپاه پاسداران برای همکاری با طالبان به نحو اقدام علیه فارسی زبان های افغانستان و ایران تلقی می گردد. طالبان گروه قومی پشتون است و سپاه پاسداران و حتی مردم عادی بسیار شفاف این موضوع را می فهمند. پس این امر واضح است که حمایت طالبان به معنی دشمنی علنی با تمام فارسی زبان ها حتی شهروندان ایران است. به لحاظ اعتقادی در فهم طالبان، پیروان تشیع یعنی مذهب رسمی ایران محدود الدم دانسته می شود. خوانش سلفی ها و اهل حدیث و دیگر گروه های تندرو سنی که شاخه های مثل داعش و طالب را ایجاد کرده اند در رابطه با مذهب اهل تشیع کاملا روشن است. این گروه های تکفیری شیعه را مسلمان نمی دانند و همین دلیل طالبان پیوسته اقدام به قتل عام مردم اهل تشیع افغانستان کرده اند. کشتارهای 1998 در مزار و هرات و مناطق مرکزی افغانستان که با فتوای رسمی از منابر مساجد طالبان کلید خورد، مصداق روشن این باور طالبان نسبت به اهل تشیع می باشد. روشن است که سپاه پاسداران خیلی دقیق می داند. این گروه تکفیری هرگاه فرصت یابد و صورت قطع اقدام به کشتار شیعان می کند. با این اوصاف حمایت از طالبان به معنی دشمنی با تمام مردم شیعه جهان و خصوص شیعان ایران و افغانستان است. سپاه پاسداران با درک این موضوع باز هم پای پرده در کنار طالبان قرار گرفته و بر تبل حمایت آنها میکوبد. طالبان با هر نماد فرهنگی فارسی و ایران دشمنی دارند. در مقطعی اگر رفتار طالبان مطالعه شود، این دشمنی پوشیده نبوده است. در آخرین اقدامی که همین دیروز بود، زبان فارسی را از تابلوی دیوان عالی قضای افغانستان پاک کرده و به جای آن فقط پشتو و انگلیسی نوشتند. شبیه این می شود به هزاران مورد دیگر دشمنی علیه طالبان با فرهنگ فارسی زبان ها اشاره کرد.
طالبان اولین گروهی است که بعد از دهه‌های اقدام به تجاوز به خاک ایران می‌کند. بعد از اشغال افغانستان توسط این گروه تروریستی، درگیری‌های مرزی میان گروه طالبان و نظامیان ایران چند بار اتفاق افتاد که در یک مورد نیروهای طالبان وارد خاک ایران شدند. با این وجود به نظر می‌رسد سپاه بازرگان اقلن تا کنون در حمایت از طالبان قرار دارد، به شکلی که حتی متوسل به توطئه علیه نیروهای مخالف این گروه تروریستی می‌شود. چرا سپاه به دشمن اعتقاد، اندیشه، مذهب و فرهنگ مردم در زمین خود چنین دلباخته است؟ عشق عجیب ابلهانه. آیا سپاه پاسداران دارد علیه مردم خود می‌جنگد؟ برای حمایت سپاه پاسداران از طالبان دلایل بسیار ارائه شده است. یکی از مهمترین استدلال‌ها این است که سپاه تحت فشار دولت چین قرار دارد. وابستگی ایران به چین در شرایطی که تحریم‌های کشنده علیه این کشور از جانب غرب وضع شده از جمهوری اسلامی ایران را تا حد یک تابع دستورالپذیر به حکومت چین پایان آورده. با اینکه مقامات جمهوری اسلامی می‌دانند که طالبان در نهایت یک دشمن خطرناک برای نظام و مردم ایران است، اما به نظر می‌رسد توان مخالفت با دستورهای سیاسی چین و جمهوری اسلامی ایران را در قبال منطقه ندارد. بعضی اقدام ایران در حمایت از طالبان را یک خطای رهبری می‌دانند که گویا اتاق‌های سیاسی جمهوری اسلامی ایران توان درک آن را ندارند. دلایل متعدد دیگری نیز در این زمینه اقامه شده است که شاید طرح آن در اینجا بحث را بسیار به درازا بکشد. نفع طالبان از طرح چنین توطئه علیه مارشال دوستم که یکی از منابع سرسخت مخالف طالبان است، با هدف ایجاد شکاف میان اقوام تاجیک، هزاره و ازبک صورت گرفته است. اکنون اقلیت پشتون که در رأس آن طالبان قرار دارد تلاش میکند از هر گونه همسوی اقوام غیر پشتون پیشگیری کند. با چنین سرانداری های دروغین، با چنین عمدی طراحی شده و از سوی حامیان منطقه‌ای طالبان عملی میگردد. از همه اکنون روشن است که چنین سناریوی قطعا نمیتواند در رساندن طالبان به هدف ایجاد شگاف میان هزاره ها و ازبک ها کمکی بکند. به عقیده من یک بدنامی بزرگ فقط برای جمهوری اسلامی ایران و سپاه پاسداران خواهد ماند که با بی‌شرمی تلاش میکند طالبان را با تمام تهدیدهای منطقه‌ای که علیه مردم و نظام جمهوری اسلامی ایران دارد حمایت کند. با تشکر که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودید. تا ویدیوی دیگر، الله یار و نگهدارتان. اوقات خوش داشته باشید.